آهوی دشت زنگاری، آهوی دشت زنگاری، تویی که بعد مثلا اینجوری نشون میدم هیچی هم که معلوم نیست خدا رو شکر. سلام فرست آرمی، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. آقا ویدیوی امروزمون با همه ویدیوهای که تا الان از من دیدید کاملا فرق میکنه، به خاطر اینکه امروز قراره دو تا از ویدیوهایی رو ببینیم که هیچ وقت ندیدیم. یعنی ویدیوهایی که من درستشون کردم، به مرحله پخش رسیدن ولی هیچ موقع اکران نشدن. خیلی موقع این اتفاق میفته. بعضی وقتا پیش میاد که ویدیو ناموفقه، باش حال نمیکنه، احساس میکنم لوسه. ولی امروز قراره دو تا از ویدیوهایی که در پستوی آرشیو من موندن رو با هم ببینیم. بهم بگید ببینم آیا شما اگه جای من بودید این ویدیوها رو پخش میکردید یا بهتره همچی ویدیوهای هیچ وقت بیرون نیاد. اما قبلش باید بهتون بگم که بالاخره کانالمون به 100,000 مخاطب رسیده و جمعیت فرست آرمی الان یه جمعیت 100,000 نفری خفنه. و به همین مناسبت هم یه سورپرایز خفن آخر ویدیو مخصوص فرست آرمیا گذاشتم. پس حتما ویدیو رو تا آخر ببینید چون یه خبر خیلی مهم آخر ویدیوه. ویدیوی اولی که قرار ببینیم در واقع قسمت سوم کمپینگ با کمی خربازیه، چون دو قسمت موفق خیلی خفن داشته، اما احساس کردم که سومین قسمت به اندازه دو قسمت قبلی خیلی قوی نبود. ویدیو خیلی خوبی بود، اما لحظه‌ای که می‌خواستم بذارمش احساس کردم به اندازه دو تا ویدیوی قبلی خفن نبود. پس برو بریم. سلام فرست آرمی، خوش اومدید به قسمت سوم کمپینگ با کمی خربازی که البته این قسمت یه کمی متفاوته. یه کمی این قسمت متفاوته به خاطر اینکه فقط میخوایم با یه تن ماهی توی جنگل زنده بمونیم. حتما شما هم اصطلاح سبک سفر کنیم و حداقل یه بار شنیدید و من برخلاف ویدیوهای قبل این دفعه واقعا سبک سفر کردم و تمام چیزی که آوردم تو این خلاصه میشه. آره این دفعه قراره که با یه دستمال کاغذی و یه تن ماهی تو جنگل زنده بمونیم. حتما شما هم این ویدیو آقا اینجا واقعا قرار بود که تن ماهی درست باز بشه و حداقل درست باز کردنش رو نشون بدیم و بعد ازش استفاده کنیم، چون برای باز کردنش هیچ ایده ای نداشتیم و از بچهای پشت صحنه یه دونه دیگه قرضی گرفتم. الان اینم بهتون بگم که این ویدیو یه جوری ضبط شده که انگار من تو جنگل تنهام، ولی در واقع 3 نفری رفتیم، من، آقای فیلمبردار و بابام. حتما شما هم این ویدیو رو دیدید که یارو با یه تن ماهی اجاق گاز درست میکنه، روش غذا میپزه و بعدم تن ماهی رو میخوره و هیچیش هم نمیشه. بعد از اینکه در اینو باز کردیم بعد یه دونه دستمال توالت بیاریم، اینجوری بذاریمش روی این و صبر کنیم که روغن تن ماهی خودشو پس بده به دستمال کاغذی. برای اینکه اجاقمون کور نشه من یه دستمال کاغذی دیگرم به این سمت میذارم که زود خاموش نشه. و حالا وقتشه که روشنش کنیم. از این بغلا روشنش میکنیم و صبر میکنیم که اجاقمون را بیفته. میبینید روشن شد و الان امیدواریم که روشن بمونه چون کار داریم. تو ویدیوهای قبلی متوجه شدیم که آب سالم توی کمپ خیلی مهمه، برای همین این ظرفو یکم آب میریزیم و میذاریم که جوش بیاد و یه آب، منو میبینید، یه آب تمیز داشته باشیم. جوش اومده، نگاه کنید، داره قل میزنه و الان چایمون آماده است. اینو باید بریزیم توی این و بقیه‌اش هم صبر میکنیم خنک شه که یه آب تمیز داشته باشیم. و اینم از چای آتیشی. جانم به این طبیعت. بعد از اینکه چایمونو خوردیم وقتشه که مارشملومون رو کباب کنیم و حالا مارشملوی کبابیمونم آماده است. بفرما، تعارف نکن والا، بزن. خیلی خوب ماندن. بعد که کارمونم با آتیش تموم شد اینو باید به این صورت. حالا میریم سراغ اصل مطلب. اینو تازه اصل داستان اینجاست. ویو رو بگیر. تن ماهی دودی آتیشه ماه شده، ماه مزه آتیش میده. آتیش خوردین حالا؟ خیلی خوشمزه. گول دستمال توالتشو نخورید. بعدم که تن ماهیتون رو خوردید چای آتیشی رو میزنی میشوره میبره. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید. راست میگه، یادم رفت بگم، یادتون باشه که حتما ویدیو رو لایک کنید، چنلمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله نوتیفیکیشن رو حتما بزنید. به محض اینکه ویدیوی جدید میذاریم یوتیوب بهتون خبر میده و خیلی راحت میتونید بیاید ببینید. دو تا ویدیو خیلی خفن از کمپینگمون داریم توی کانال، میتونید برید ببینید. و یادتون باشه که اصلا این حرکت رو توی خونه تست نکنید، به خاطر اینکه وقتی دستمال کاغذی آتیش میگیره خیلی دود میکنه و توی خونه رو پر دود میگیره و
میریم سراغ ویدیوی بعد. ویدیوی بعدیمون در مورد این هواپیما، نه این هواپیماست، اجازه بدید اینو باید بذاریم اینجا و دومش هم فرو میکنیم اینجا. آره، ویدیوی بعدیمون در مورد این هواپیماست. این از این هواپیماهاییه که هیچ موتوری روش نیست و فقط کافیه که اینجوری پرتش کنید تا پرواز کنه. توی ویدیوی بعدیمون قرار بود که یه کاری کنیم که این هواپیما با یک موشک بتونه مسافت بیشتری رو پرواز کنه. در مورد اینکه موفق شدیم یا نشدیم لطفا شما نظر بدید. بریم که ویدیو رو ببینیم. این هواپیما رو یادتون میاد که یه کنترلر داشت که میتونستیم خیلی راحت پروازش بدیم و از فواصل خیلی دور هم کنترلش کنیم. اما این یکی یه هواپیمای اقتصادیه که قیمتش 1/20 اینه. خب البته درسته هیچ موتوری روش نداره، ولی نگران نباشید. این رفیقمون میگه میتونیم این مشکل رو به راحتی حل کنیم. فقط کافیه که یه موشک بهش وصل کنیم، روشنش کنیم و به پرواز درش بیاریم. خب بیایید ببینیم که بدون موشک چقدر پرواز میکنه. پس برو بریم. نباید چرا؟ دور زد. یه بار دیگه تست کنیم ببینیم صاف میره یا نه. برو بریم. خب چه انتظاری داریم؟ میگم قیمتش 1/20 اون یکی. حالا میخوام که این موشک رو ببندم به کلش تا ببینیم که چطور کار میکنه. آها، اینم از اتصال موشک به بدنه. برو بریم. یه اتفاقای اینجا افتاده ولی فکر نمی کنم که توی پروازش خیلی تأثیری داشته باشه. خیلی بد نیست. برداشت دوم و امیدوارم که حرکت کنه. یه لحظه ببخشید، یه لحظه. شاید براتون سوال شده باشه که خب چرا داری دوباره از همون موشک استفاده میکنید؟ دلیلش خیلی ساده است. به خاطر اینکه ما داریم توی ایران زندگی میکنیم و خفن ترین ترقی که من تونستم پیدا کنم که نزدیک به مشابه خارجیشه اینه. تونست 30 ساعت پرواز کنه. بله، و ویدیوی دوممون هم در همینجا به پایان میرسه. البته ممکنه از نظر شما خیلی موفق نبوده باشه، ولی به جان خودم من همه تلاشمو کردم این 2 متر پرواز کنه، نرفت 20 سال. اگه موافق باشید قسمت سوم این ویدیو هم قرار ساخته بشه که یک هواپیمای ایرانی رو در مقابل یک هواپیمای خارجی، یعنی همون هواپیما قبلی، تستش کنیم ببینیم کدوم یکی خفن تر. البته هواپیما ایرانی این نیست، یه هواپیمای خیلی خفنه. اما حالا میرسیم به قسمتی که بهتون قولش داده بودم، یعنی سورپرایزی که قرار بود بهتون بگم. این شما و این هم سورپرایز بزرگ این ویدیو، یعنی بزرگترین کبریت دنیا. خیلی وقت بود که منتظر این اتفاق بودم. به مناسبت 100,000 تایی شدن کانالمون، چنل دوممون همین الان شروع به کار کرده که مخصوص فرست آرمیاست. اما یه نکته‌ای باید بهش ذکر کنم و اونم اینه که چنل دوممون مختص به هیچ زبانی، هیچ زمانی و هیچ منطقه‌ای از دنیا نیست و همه مردم دنیا میتونن نگاش کنن. و اولین ویدیوش هم مربوط میشه به بزرگترین کبریت جهان که همین الان تو کانالمون آپلود شده. فقط کافیه که برید توی دیسکریپشن سرچش کنید یا توی کامنت اول بزنید روی لینک و برید کانالمون رو ساب کنید و اولین ویدیوی مخصوص فرست آرمیا رو اونجا نگاه کنید. یادتون باشه که ویدیو رو لایک کنید و چنلمون هم حتما سابسکرایب کنید که کلی ویدیوی بمب تو راهه.